سلام به گروه آنلاین الکلی‌های گمنام راه نجات خوش آمدید. مهمان امشب جلسمون آقای هیرپ هستن از امریکا با 40 سال هوشیاری. موضوع جلسمون هم داستان شخصی و تجربه 12 قدم هستش با ترجمه لیدای عزیز. سلام بفرمایید. خواهش می‌کنم. سلام دوستان، لیدا هستم، یک الکلی. خیلی ازتون سپاسگزارم که به من یک بار دیگه فرصت خدمت دادید. Okay, Herb, thank you for coming, and floor is yours. Good evening. My name is Herb and I'm an alcoholic. شبتون بخیر بچه‌ها. من اسمم هربه و یک الکلی هستم. I'm really honored, very excited, and somewhat intimidated. میگه من خیلی افتخار میکنم. قبل از جلسه هم گفت خیلی هیجان زدم و خیلی یکم ترسیدم. Why are you intimidated? We love you. Well, we'll see, right? My sobriety date is February 21st, 1984. میگه تاریخ بهبودی من هست 21 فوریه سال 1984. I've been sober almost half my life. I just turned 83. Ooh, you don't look good. You don't look like that. میگه که من تقریبا نصف عمرم رو توی بهبودی گذروندم و الان حدود 80 سالمه. Okay. And I'm going to start with what happened. و میخوام با اون شروع کنم که چه اتفاقی افتاد. Okay. My wife, who died 5 years ago, went into a hospital program in February of 1984. میگه زن من که 5 سال پیش فوت کرد در فوریه سال 1984 همون زمان بهبودیش توی یک برنامه چیز رفت، یک پروگرام بود، یک برنامه بود که توی بیمارستان بود. زن من رفت اونجا. Okay. Today I know that she was a chronic alcoholic. میگه اون روزی بود که من فهمیدم زن من بیماری الکلی مزمن داره. Her experience was she drank in the last 5 or 10 years before recovery. She drank every day, and every day she drank until she passed out. میگه برای 10 سال آخر مشروب خوردنش، 10 سال قبل از اینکه بهبودی رو به اصطلاح شروع کنه در همون فوریه 1984، هر روز صبح از خواب بلند میشد، اینقدر مشروب میخورد تا زمانی که دیگه بیهوش میشد و از حال میرفت. Okay. Today I know that I'm a periodic alcoholic, meaning I didn't drink every day, and every time I drank, I didn't drink to excess. And you didn't think you're alcoholic? I didn't have any clue. Yeah. میگه من ولی مدل من اینطوری بود که من به صورت دوره‌ای مشروب میخوردم، یعنی هر روز نمیخوردم و اونجوری هم نمیخوردم که مثلا بیفتم از حال برم. و اون زمان چون من مدلم یه ذره از اون سبکتر بود، فکر نمیکردم، اصلا نمیدونستم که مثلا این بیماریه چیه، هیچی نمیدونستم، ولی من مدل مشروب خوردم اونطوری بود. اوکی. We were drinking partners, we had a good time drinking, but our life had begun to deteriorate, disintegrate, and she said, what's going on here is not okay. میگه ما با هم خیلی در صفا و دوستی با هم قشنگ مشروب میخوردیم، با هم خیلی حال میکردیم و هیچ مشکلی با هم موضوع نداشتیم و فکر میکردیم مثلا همه چیز خوبه و نمیدیدیم که زندگیمون داره از هم پاره میشه و همه به اصطلاح خوبیای زندگی داره از بین میره و داره زندگی ما به یک نقطه خیلی بدی میره. نمیدیدیم اونو. تا اینکه یک روز زنم به من گفتش که چه خبره اینجا، ما داریم چیکار میکنیم، داریم چه بلایی سر خودمون میاریم. اوکی.
The program of recovery was a hospital program for 30 days inpatient and 60 days outpatient. اون برنامه بهبودی که اون بیمارستانه برای مثلا ترک الکل پیشنهاد میکرد اینطوری بود که اگر میخواستی بری اون تو بستری بشی و به مدت 30 روز بود، اگه میخواستی بری بیای و اینا مثلا خونه باشی ولی تحت دوره اون ترک باشی 60 روز طول میکشید. اوکی؟ Fortunately, the hospital program included the family because they said the family needs to recover from the impact of the alcoholism of the inpatient client. میگه که خوشبختانه اون برنامه‌ای که اون بیمارستان داشت اینطوری بود که مثلا یک اعضای خانواده رو بستری میکرد، چون میگفتن که اگر یک الکلی توی خانواده باشه تاثیر میذاره روی همه اعضای خانواده. اون برنامه رو به اصطلاح برای اعضای خانواده هم که مثلا یه عضوشون رفته بود اونجا بستری شده بود به پیشنهاد میکردن برای بقیه اعضای خانواده که اگر مثلا اگر شما مشکلی دارین شما مجبور نیستین بستری بشین ولی میتونین برنامه رو به صورت رفت آمد به بیمارستان انجام بدین. اوکی؟ So I was willing to support her recovery. I went there 3 nights a week, bringing our 3 children at the time, 16, 14, and 12. Just to visit her? Say it again. Just to visit her, you bring No, 3 no, nights no. a week? It was a 3-hour program, 3 nights a week. اوکی. میگه منم مثلا پیش خودم فکر میکردم که میخوام از همسرم رو سپورت بکنم و حمایت بکنم از اون کاری که داره میکنه. هفته 3 شب اون برنامه پیشنهاد میکردم، اون برنامه بهبودیه. هفته 3 شب، هر شب 3 ساعت من خودم و 3 تا بچه‌ام که اون موقع 16 ساله، 14 ساله، 12 ساله بودن، ما می اومدیم تحت کوشش اون برنامه. همینایی که مثلا الان به عنوان الانان و التین و اینا هست، همه خانواده هفته 3 شب 3 ساعت در شب میرفتن اونجا. اوکی؟ They said to me, we want you to stop drinking for 90 days while she's in our program. 90 days what? While she's in our program. میگه که اونا به من پیشنهاد کردن که ما از تو میخوایم که تو هم مشروب نخوری برای 90 روز و 3 ماه که تو این مدتی که این الان اینجا بستری شده 1 ماه ضربتی تو هم 3 ماه مشروب اصلا نخوری به خاطر حمایت از همسرت. That was February 20th of 1984. My sobriety anniversary is February 21st, 1984. I have not had a drink or an inclination to drink since. What does mean the word inclination? I don't know. Desire for. Okay. میگه که اون روزی که اونا به من اون حرف زدن، من تو بیمارستان بودم، 20 فوریه 1984 بود و تاریخ بهبودی من روز بعدش 21 فوریه 1984 هست. یعنی از فرداش من نه لب به مشروب زدم، نه به مشروب رو لمس کردم و نه حتی کوچکترین تمایلی برای مشروب تو این سالها داشتم. Okay? I did not know that I had a problem. I did not make a decision to quit. I did not pray. I did not go to AA. I was willing to stop for 90 days to support her recovery. میگه در اون روز من اولا که اصلا نمیدونستم من الکلی هستم، من هم مشکل دارم، اصلا تمایلی به ترک الکل نداشتم، براش دعا نکرده بودم، اصلا این الکل من اذیت نمیکرد، مشکلی نبود برام و به جلسه ای نرفته بودم. فقط تنها دلیلی که این کارو کردم چون اونا به من گفتن تو 3 ماه به خاطر سپورت از همسر مشروب بذار کنار، من به خاطر همسرم این کارو کردم. اوکی؟ Then they asked me to do an autobiography of my relationship with alcohol, not a general autobiography, my story, but Just write it down.
writing out a history of my relationship with alcohol. When did I start? What happened? What did I drink? What's my history? خب این برنامه اینطوری که مشخصه اینو تو دام انداخته بود ولی خودش نمیدونست. اونا بهش گفتن که ما میخوایم که تو بشینی دقیق با جزئیات بنویسی که رابطه تو با الکل و از چه زمانی شروع کردی با تمام جزئیات بشینید، چقدر مشروب خوردی که شروع کردی، چند بار در روز میخوری، همه اینا رو که چه رابطی کلا با الکل داری واسه ما بنویسی. اوکی؟ I was willing to listen and take direction and write out my autobiography, and I saw that my very first drink at age 12 was a drunk. میگه منم خیلی تمایل داشتم اون کاری که اونا گفتن بکنم، چون پیش خودش فکر کرد کاری که اینا دارن میگن کمک به زنشه، اصلا خودش اون موقع در نظر نمیگه، فکر نمیگه خودش مشکل داره. بعد میگه تمایل داشتم هر گوش میکردم به حرفاشون، هر کاری که به من میگفتن انجام میدادم و شروع کردم نشستم از اولش که من چگونه مشروب رو آغاز کردم نوشتم و همه برنامه‌مو و در اون نوشتن پی بردم که من اولین باری که مشروب رو مصرف کرده بودم در سن 12 سالگی بوده. اوکی؟ I drank a quart of whiskey and a 6-pack of beer with my best friend from 8th grade, and I got knee-buckling drunk. I blacked out, I passed out, and I threw up. Quarter of whiskey and how much beer? A quart of whiskey and a 6-pack of beer. میگه که من یک شیشه ویسکی رو 1/4 رو خورده بودم با 6 تا قوطی آبجو وقتی که کلاس 8 بودم. حالا نمیدونم کلاس 8 چند ساله میشه، با دوستم خورده بودم و در همون اولین بار حالم خیلی بد شده بود، اصلا سیامرز کرده بودم و خیلی حال بدی داشته بودم اون موقعی که کلاس 8 بودم. اوکی؟ I was 43 years old when I'm looking at this for the very first time, remembering that first drink and seeing that that was my pattern in high school, to drink all there was, to get knee-buckling drunk, to black out, to pass out, and to throw up. What does knee-buckling means? Wobbly. What is it? Wobbly, wobbly? right, yeah. Okay. میگه حالا شما فکر کنین من الان 43 سالمه، اون زمانی که بیمارستان بهش این پیشنهاد داره مینویسه، 43 سالمه دارم اینا رو مینویسم و فکر میکنم که در اون سنی که من بودم که اینجوری شروع کردم که مشروب میخورم، اینطوری تلو میخورم، زمین میخورم، بلند میشم، بالا میارم، اصلا هیچی فرداش یادم نیست و اینجوری من شروع کردم و در تمام این سالها روش مشروب خوردن من اینجوری بوده. ولی تا اون روزی که اینا به من گفتن بنویسید اصلا بهش فکر نکرده بودم، فکر کرده بوده خیلی هم نرماله. اوکی؟ For lots of reasons, at that point, I decided to go into study to be a Catholic priest, and I went into a monastery for 7 years. In age 43? No. At age 17. میگه وقتی که من 17 سالم بود، نمیدونم چرا، ولی تصمیم گرفته بودم که کشیش بشم، یعنی آخوند مسیحی بشم و میخواستم رفتم مدرسه‌ای که به اصطلاح یه دوره همون مدرسه طلبگی کشیشاست رفتم و اونجا میمونی شب روزی و رفتم و میخواستم که اون درس رو بخونم و کشیش کاتولیک بشم. اوکی؟ There was no alcohol in the monastery for 7 years, but I left because I was beginning to realize that that wasn't my calling. So how long you were in that school though, in monastery? 7 years. Oh, 7 years you didn't touch alcohol. 7 years of silence. But you didn't touch alcohol when you were there. Correct. میگه وقتی که من تو اون مدرسه رفتم
همشون فکر کنین مثلا آخوندهای ما هم مشروب نمیخورن دیگه، کشیشای کاتولیک هم نباید بخورن. میگه زمانی که اون مدرسه بودم و آموزش میدم 7 سال تو اون مدرسه موندم و نباید شما لب به مشروب میزدی یا کارهای دیگه. و اینی که بعد از 7 سال فهمیدم نه بابا من این کاره نیستم، این مدرسه و این شغل و این رشته به درد من نمیخوره، من نمیخوام مثلا تویش رو به لقایش بخشید و اومد بیرون. اوکی. Now remember, I'm remembering this as I'm doing this writing when I'm 43. So when I get out of the monastery, I see that I began drinking again and that I went to jail in 1968. I went to jail in 1971, drunk driving arrests. I was in a hospital in 1975 for a single car accident due to alcohol. So میگه که حالا این الان داره اونا رو مینویسه دیگه، درسته؟ وقتی داره مینویسه اون مرکز بهبودی بهش گفته همه این خاطرات میاد داره مینویسه اینا رو که مثلا در سن 17 سالگی رفته بوده کشیش بشه، 7 سالم اونجا مونده، دست از پام خطا نکرده و گفت نه با این من این کاره نیستم، اومده بیرون. میگه به محضی که از اونجا اومدم بیرون، حالا اینا رو دارم می‌نویسم و پیش خودم فکر می‌کنم این زندگی من بوده، این روش زندگی من بوده. از اونجا که اومدم بیرون شروع کردم به مشروب خوردن شدیداً و خودم رو توی یک دردسرها و گرفتاری‌های زیادی انداختم. سالهاشو به من گفت ولی من نمیدونم دقیقاً، نمیتونم الان حساب کنم چند ساله بوده، ولی میگه در سال 1968 وقتی من 8 سالم بوده ایشون توی زندان بوده، در سال 1978 توی زندان بوده، در سال 1975 توی شدیداً زخمی و در داغون شده به خاطر اینکه داشته مست بوده، تصادف کرده و ماشین تو بیمارستان بستری شده و حالا نشسته در سن 43 سالگی داره اینا رو می‌نویسه و داره به گذشته خودش رو برای خودش مرور میکنه. اوکی؟ I began to see the pattern that I had a problem with alcohol. For the very first time, I was able to connect the dots. میگه حالا که من نشستم دارم اینا رو می‌نویسم برای اولین بار تو زندگی میبینم این روش زندگی من بوده. من مشروب میخوردم، خلاف میکردم، بلا سر خودم میآوردم، بیهوش میشدم، همه این کارا. میگه این روش زندگی من بوده تا الان. من فکر میکردم مشکل ندارم ولی زندگی من سراسر مشکل بوده و در این سن بود که میگه که فکر کن که اینجوری مثال زد که گفت مثلا نقطه حالا میتونستم این نقطه ها رو به هم وصل کنم و ببینم که این روش راهی بود که من داشتم زندگی میکردم. اوکی؟ For the very first time, I saw that my problems may be connected to alcohol. The blackouts, the embarrassment, the loss of friends, the loss of money, the loss of jobs. I had never connected the dots. میگه و در اینجا بود که برای اولین بار تو زندگیم فکر کردم شاید الکل باعث شده که من مثلا میافتادم، بیهوش میشدم، حواسم نبود، نمیدونم زندان میرفتم، فردا شدم نمیدونم چیکار کردم، دیروز تصادف میکردم، دوستیامو از دست میدادم، همه این بلایی که سرم میومده. تازه اولین بود داشتم فکر کنم تمام این بلا شاید تقصیر الکل بوده. اوکی؟ So then they had me read it out loud to a small group in the hospital. And when I read it out loud, I began to have not just the information, but I began to have an experience that I'm an alcoholic. و میگه اون برنامه به اصطلاح بیمارستان، گروهی بهبودی بهش پیشنهاد کردن، گفتن حالا تمام اینا رو که نوشتی توی گروه کوچیک الکلی بود توی بیمارستان، مثل همین جلسه‌های حضوری که ما میریم صحبت میکنیم یا حتی آنلاین، ازش خواستن که با صدای بلند تمام اینا رو که نوشته برای گروه بخونه. و وقتی که میگه من اینا رو خوندم برای گروه و اون چیزایی که نوشته بودم، اون کارهایی که کرده بودم رو با صدای خودم میشنیدم، برای اولین بار در زندگیم فکر کردم که من شاید یک تجربه جدیدی بود، تجربه روحانی بود احتمالاً، که فکر کردم احتمالاً من الکلی هستم.
I wasn't as much embarrassed that I was an alcoholic. I was embarrassed and shocked that I had never seen it. میگه من تعجب نکرده بودم و خجالت زده نبودم از اینکه حالا امروز که دارم تو این گروه اینو میخونم فهمیدم الکلیم. اون برای من جای ناراحتی و تعجب نداشت. اون چیزی که برای من تعجب آور و باعث شرمندگی و خجالت بود این بود که چرا من تا امروز نفهمیده بودم که من مشکل الکلی دارم و تازه الان متوجه شدم. اوکی؟ In the lectures in the hospital program, I was learning about the family system and that addiction and alcoholism is genetic, that it's probably passed on to us biologically. و تو اون گروه که میرفتم توی بیمارستان و تو اون جلسات و اینا رو خوندم و اونا رو میشنیدم، تازه برای اولین بار اونجا متوجه شدم که الکلیزم یک نوع بیماریه که به احتمال زیاد از طریق خانواده و از طریق ژنتیک به افراد منتقل میشه. تا اون روز من چیزی نمیدونستم. اوکی؟ It is not my fault, but it is my responsibility. You might notice I don't have any hair, and I haven't had hair since I was 40. My father is bald, his father is bald, and his father is bald, and they're all alcoholics. میگه که خب بچه‌ها اون چیزی که به صورت ژنتیک و ارثی به ما منتقل شده تقصیر ما نیست، ما گناهی نداریم، ولی ما مسئولیت داریم و اون چیزی که به صورت ارثی به ما منتقل شده بدونیم چطور رفتار کنیم. تقصیر ما نیست ولی مسئولیت ماست. اوکی؟ و میگه که ببینید من الان کچلم، هیچ مویی ندارم و از سن 40 سالگی کچل بودم. پدرم، عموم، پدر بزرگم همشون بیمو بودن و همشون الکلی بودن. یعنی اینا همه به صورت ژنتیک منتقل شده به من. اوکی؟ So they suggested I go to an Alcoholics Anonymous meeting, and I went to my very first meeting saying, I'm Herb, exploring being an alcoholic. میگه اونا به من پیشنهاد کردن که من چون الان دیگه متوجه شدم که یک الکلی هستم خودمم نه فقط زنم، برم به جلسات الکلیای گمنام و راه بهبودی رو پیش بگیرم. و وقتی که من به جلسه ای رفتم دستم رو بلند کردم و گفتم اسم من هرب هست، من یک الکلی هستم که تازه کشف شدم، تازه فهمیدم من الکلی هستم و میخوام که تو بهبودی باشم. که So I continued to go for several weeks, and eventually I heard them sharing their experience, which I could identify with, and I finally said, I'm Herb, I'm an alcoholic. میگه وقتی که من میرفتم توی جلسات مثلا اولش میگفتم تازه من کشف کردم بیماری الکلی رو، مثلا زیاد خودم الکلی نمیدونستم. وقتی چندین بار که رفتم تو اون جلسات و تجربه بچهای دیگر رو شنیدم و فهمیدم که اصلا این کلا موضوع چجوریه، از اون به بعد بود که من دستم رو بلند کردم و گفتم من دیگه نگفتم من کشف شد و این حرفا رو نزدم، گفتم من هرب هستم یک الکلی. Okay? Once I said that, then some of the people in the meeting suggested I get a sponsor, a person who would help me with the AA and with recovery. And I called a friend of mine who was 12 years sober, and he agreed to help me. میگه وقتی که من دستم رو به عنوان یک الکلی بلند کردم، چون من الکلی هستم، پذیرفتم دیگه، بچه‌های توی جلسه به من پیشنهاد کردن که من راهنما بگیرم، قدم کار کنم و راه بهبودی رو به صورت درستش انجام بدم. من هم یک دوستی داشتم تو مدت، دوستی پیدا کرده بودم که 12 سال بود توی بهبودی بود. من بهش زنگ زدم و ازش خواستم که راهنمای من باشه. He said, I want you to call me every day, and I want you to go to a meeting every day. And I said, I don't talk to anybody every day on the telephone, and I'm very busy. Why would I go to a meeting every day? میگه اون شخصی که دوستم که بهش گفتم راهنمای من باشه به من گفت که خیلی خوب، حالا که میخوای برنامه رو کار کنی، برنامه من اینطوریه.
هر روز باید به من زنگ بزنی، هر روزم باید یه جلسه بری. من بهش گفتم که من اصلا این عادت رو ندارم به کسی هر روز زنگ بزنم، اصلا وقت ندارم هر روز جلسه برم. من کار و زندگی دارم، مشغولیت دارم، بیکار الاف که نیستم هر روز برم جلسه. Okay? He said, I want you to go every day because you have alcohol in your system and it will take about 90 days for the alcohol to detox from your body. میگه دوستم به من گفتش که تو ازت میخوام که هر روز به مدت 90 روز بری جلسه، برای اینکه تو هنوز تو بدنت، تو سیستمت الکل داری و تو این 90 روز بدنت در واقع در حال دیتاکس شدنه. دیتاکس نمیدونم بچه‌ها به فارسی چی میشه، ولی فکر کنم مثلا سیستمت از الکل پاک میشه، همچین چیزی. And I want you, Okay, go ahead. and I want you to call me every day because I want you to learn how to be accountable, to be rigorously honest. میگه بله، گفتش که من میخوام که تو 90 روز بری که چون بدنت دیتاکس بشه و الکل طی 90 روز از بدنت بره، این دلیل جلسه رفتن هر روزته و میخوام که هر روز به من زنگ بزنی، برای اینکه من میخوام تو مسئولیت پذیر باشی و به یک نفر جوابگو باشی و بدونی که چطوری راه و روش مسئولیت و زندگی در بهبودی رو یاد بگیری. اوکی؟ I said, what will we talk about? And he said, I want you to tell me every day what you're thinking, feeling, and doing, because I want you to become transparent. Transparent means honest. Completely open. Yeah, completely seeing through. Okay. میگه که he asked you to write everything down? No, just to call him every day, tell him what I'm thinking, feeling, and doing. Okay. گفت که غیر از اون که میخواد مسئولیت پذیر باشه، هر روز باید به زنگ بزنه، گفت من دلم میخواد هر روز شما به من زنگ میزنی و راجع به احساست، چه احساسی داری، چه افکاری داری و چه کار میکنی به من بگی، همه رو توضیح بدی، به این دلیل که من میخوام که تو راجع به خودت ترانسپرنت باشی، یعنی که دقیقاً بدونی چه خبره اینجا، یعنی خودت رو مثل سیترو، یعنی مثلا فکر کنین این روی شیشه شما الان اون برای قشنگ کاملا میبینید، درسته؟ شیشه پنجره الان من دارم تو حیاطو میبینم، یعنی درون خودت رو کاملا ببینی وقتی که به من میگی چی فکر میکنی، چه احساسی داری و چه کار داری میکنی. اوکی؟ I said, so what do you mean by transparent? And he said, I want your insides and your outsides to match. گفت که من ازش پرسیدم که ترانسپرنت یعنی همون صادقانه همه چیز تو بذاری رو میز یعنی چی؟ چرا این از من میخوایی و معنیش چیه؟ گفت که من دلم میخواد که تمام چیزی که در وجود تو هست، در درونت هست، با اون چیزی که در بیرونت هست با هم مچ و یکی باشه، یعنی هیچ چیز پنهان و نمیدونم سرپوشیده اینا نداشته باشه، بیرون و درونت کاملا اوپن و باز باشه. اوکی؟ He said, I want you to get a big book of Alcoholics Anonymous. I want you to read it and I want you to work the steps. گفت من میخوام که تو یک کتاب بزرگ برای خودت تهیه کنی، میخوام از روش بخونی و میخوام که از روش قدم ها رو کار کنی. این همونیه که بچه ما داشتیم اون هفتم میگفتیم راهنما چجوری بهت میگن، راهنما حق تعیین کننده داره، میگه این کارو بکن، ببینین توضیح میده، راهنما بهش میگه چیکار کن. اوکی؟ Very good advice to get a book, to read it. That was very good. I could do that. But then he said, work the steps, but he never told me how to do that. I figured I could do that. I'm pretty smart, very well educated, and the book is in English. میگه راهنما به من گفتش که خب کتاب بخر، میخرم، بخونش، میخونم، قدم ها رو کار کن، ولی به من نگفت چجوری قدم ها رو کار کن. من پیش خودم فکر کردم خب کتاب میگه من روش میخونم و من یک آدم تحصیل کرده و خیلی زرنگی هستم و میتونم خودم بگیرم از رو کتاب قدم ها رو کار کنم. اوکی؟
So I came to step one and I see the drama in my life. I must be an alcoholic. I came to steps 2 and 3. I mean, I was a monk for 7 years. I have a graduate education in philosophy and theology. I went straight to 4 step. میگه که وقتی که من کتاب گرفتم و شروع کردم به قدم رو نگاه کردم، خیلی خب قدم اول الکلی هستم دیگه، اگه نبودم که اینجا نبودم. قدم دوم و سومم که خب یادتونه که رفته بود 7 سال مدرسه‌ای که کشیش بشه، تئولوژی، یعنی فکر کنم همون علم خداشناسی و اینا میشه، و میگفت من آدم فلسفه و تئولوژی خونده بودم. خب اینا دیگه برای من مهم نبود که باید به قدرت برتر بگذاریم، اونا برای من هیچی نبود. من یه روند رفتم سر قدم 4. اوکی. I blew by the first 3 steps in 3 minutes. I went to step 4 and I couldn't figure it out. میگه من در عرض 3 دقیقه 3 قدم اول گفتم خیلی خوب، اینا رو که بلدم هیچی، و رفتم قدم 4 یه دفعه اونجا موندم، نفهمیدم مثلا موضوع چه قراره. Okay. So he told me to do an autobiography, which was his experience, which I did, and there was no new experience in it. It was just a superficial writing of some of the life story, and I saw a little bit that I had been selfish. میگه که اون به من گفت که بشینم همه چیزو بنویسم از اول دونه بدونه، و منم نشستم نوشتم و به نظرم یه چیز خیلی مهمی نبود، خیلی سطحی بود، خیلی چیزای معمولی زندگی بود، ولی وقتی اونا رو نوشتم فهمیدم که من خیلی آدم خودخواهی بودم تا اینجا. اوکی. And I did a 9th step based on a very superficial 4th and 5th step. So all I did was say, I'm sorry. In many cases, I didn't know what I was sorry for, and I really wasn't sorry. من قدم 8 و 9 انجام دادم، خیلی سطحی، و همین سطحی روی همون چیزایی که مثلا گفته بودم بنویس، و اون که من نوشتم و رفتم گفتم که منو ببخشید، و اصلا نمیفهمیدم برای چی باید منو ببخشن. خیلی عمیق و به اصطلاح چی بگم، دیپ، میخواستم بگم باز دیپ میشه همون عمیق، خیلی عمیق و درست و اصولی. من مثلا این قدم رو انجام ندادم، سطحی هرچی گفت نوشتم و رفتم مثلا جبران پسر رو ولی نفهمیدم واقعا من از چی اینا مثلا باید طلب بخشش بکنم. اوکی. I continued to go to a meeting every day for the first 5 years of my recovery. I went to step studies and book studies. I participated, and I really believed that I was a good AA member. میگه 5 سال اول بهبودی من هر روز میرفتم جلسه، کلاسای قدم میرفتم، کلاسای یعنی جلسای قدم، جو که کلاس نیست، جلسای قدم رو میرفتم، جلسای کتابخونی رو میخوندم، هر چی که به من میگفتن انجام میدم 5 سال اول بهبودیم، و فکر میکردم که من در AA یک یلی هستم با خودم و خیلی برنامه رو تو اینجا خیلی عالی درست انجام دادم. اوکی. I didn't know that I didn't know, and I couldn't see that I didn't see. I'm being very clear about that. What I know now today is I was willing to show up with whatever I had, and it was good enough for me to continue. It wasn't good enough for me to change. خب من نمیدونستم اون چیزی رو که نمیدونستم، من نمیدونستم اون چیزایی که باید بدونم، نمیدونستم، و اون کاری که باید درست انجام بده انجام نداده بودم و نمیدونستم، و فکر میکردم چیزایی که تا الان انجام دادم به اندازه کافی خوبه، من تمام اینایی که گفتن انجام دادم همونطوری سطحی هرچی، و میتونم ادامه بدم، ولی چیزایی که من انجام داده بودم تو این 5 سال اونقدر خوب نبود که من رو تبدیل کنه، من رو عوض بکنه و به یه آدم جدیدی تبدیل کنه. خیلی سطحی و ظاهری تو این 5 سال این راه رو رفته بودم. اوکی. I heard a man when I was 4 or 5 years sober. I heard a man in a meeting share about using the big book as a textbook that had precise directions, that he had a step guide that took him through each step, and it took a year to do it. And at the end of the year, he had a spiritual awakening. میگه وقتی که
4-5 سال بهبودی داشتم، من از یک مردی شنیدم که این کتاب بزرگ ما یک کتاب مثلا روخونی قصه خونی و فلان نیست. این کتاب تکست بوکه، یعنی کتاب دستورالعمل، راهکار توش داره. یعنی مثلا میگه اینجوری باید بکنی، اونجوری باید بکنی که اینجوری بشه. فقط یه چیز سطحی و ظاهری ما انجام نمیدیم این کتابو بخونیم و بگیم خب من خوندم تموم شدم رفتم. نه، این یک راهکار زندگی داره، میگه چطوری قدم‌ها رو انجام بدین، چطوری زندگی بکنین، چطوری برین راهنمایش بهبودی رو انجام بدید. و وقتی که اینا رو درست اصولی از روی کتاب بزرگمون انجام میدیم، بعد هست که ما به اون رشد روحانی میرسیم. همینطوری اون تغییر و به اصطلاح تبدیل اتفاق نمیفته. از راه درست انجام دادن به این کتاب هست. اوکی؟ He had a sense of nobility and dignity about him. He had a light in his eye, but mostly he had a tone in his voice that resonated with me at the deepest level, and my needle pointed north. I'd never had that experience. Can you say another word for nobility? Dignity, confidence. Problem is two now. Say it again, say it. The problem is two now. What is dignity? I know dignity in English. I don't have the word in Farsi. Sure. A sense of confidence. Okay. Say the whole thing you said. He had sense of nobility. He had a sense of confidence, a light in his eye, and a tone in his voice that was magnetic. Yeah, that's why my sponsor had. گفت که در اون تون صداش و طرز حرف زدن، همون شخصی که بهش گفته بود راجع به کتاب بزرگ، در تون صداش و طرز بیان جملات و طوری که با من حرف میزد، یک قدرت کلام و یک اعتماد به نفس و یک روشنایی در کلام و نگاه این شخص بود که خیلی خیلی رو من تأثیر گذاشت و منو گرفت که مثلا منم اونو ادامه بدم. Okay. After the meeting, I met with him. We introduced ourselves. I shared with him my history. He shared with me his history, and I asked him for help. میگه که اون مرد تو جلسه دیده بود، با هم صحبت کرده بودن. بعد از جلسه که تموم شد، میگه رفتم پیشش و من خودم بهش معرفی کردیم و صحبت کردم راجع به کل تاریخچه گذشته خودم. اون راجع به خودش گفت و قرار شد که من بهش گفتم من احتیاج به کمک دارم در 5 سال بهبودی. اوکی؟ When I finished sharing with him my story, he said, Herb, he said, you have a lot of information, but you have very little transformation. You have a lot of academic knowledge, but it's never been filtered through your heart to your feet, and you have not experienced any change. میگه وقتی که تمام چیزا رو به اون آقا گفتم، اون به من گفتش که تو کلی، تو اینطوری نشون میده، میگه کلی علم و دانش و برنامه رو داری، خیلی چیزا میدونی و خیلی عقل زیاد، ولی هیچ کدوم از اینا به قلب تو رسوخ نکرده و این اطلاعاتی که داری، علم و دانشی که در مورد برنامه داری، یک ذره هم تو رو تغییر نداده، تو رو تبدیل نکرده. ممکنه ما خیلی چیزا رو بدونیم، مثل اینه که کسی علم رانندگی رو بدونه ولی نشسته باشه پشت فرمان و درایو کرده باشه و عملاً بتونه یه راننده خوب بشه. و میگه تو اصلا تغییر نکردی، فقط به اصطلاح از نظر اکادمیک، از نظر کلمات و کتابی میدونی چه خبره، ولی به تو تأثیری نداشته. اوکی؟ He said, you think that you're a Renaissance man because of your background in education and understanding. He said, you're not a Renaissance man, you're a Neanderthal. You're رنسانس بچه ها، حالا من نمیدونم چجوری ترجمه کنم. رنسانس اونو بود که یه دوره جدیدی تو زندگی جهان آغاز شده بود. درسته؟ رنسانس از اونجایی بود که انسان‌های اولیه تبدیل شدن، عوض شدن به این موجود. اون انسان‌های اولیه رو میگفتن نیاندرتال. میگه اون
آقای به من گفت که تو فکر میکنی که تو مرد رنسانسی، مردی هستی که یه دفعه اومدی زندگی تغییر کرده، همه چیز عوض شده، ولی تو اصلا هم تغییر نکردی و تو هنوز همون انسان اولیه نیاندرتال هستی. Let me ask them how much time we have for بچه چقدر رحیم جان چقدر دیگه وقت داریم برای مشارکتشون؟ یه وقت رو یادآوری بکنیم. 10 دقیقه. Okay. We have about 10 minutes. So he agreed to be my step guide, making a distinction between sponsor and step guide. He said, keep your sponsor. He's helping you navigate life and AA. I will be your step guide. I will help you navigate the big book and the step process. What was the difference? Your sponsor helped with what? Life and general AA. Okay. But he just was going to work exactly step one by one again. Okay. اون مرده گفتش که ببین همین چیزی که بچه ها دیروز داشتیم صحبت میکردیم، بچه هایی که میگفتن مثلا راهنمام اینطوری حالا من چیکار کنم یا مریضه یا مرده فلان، گفت این مرده به من گفتش که خیلی خوب تو راهنماتو داری، راهنماتو برای طرز زندگی و پیشنهادات هر روز و رفتن به جلسات و هر کاری که باش داری با راهنمات انجام بده. من از امروز شروع میکنم، فقط میشینم با تو قدم رو از قدم 1 شروع میکنیم، فقط قدم رو با هم کار کنیم دوباره. Okay. So he took me through the steps out of the big book, and it took 12 months to go through all of the steps. و اون از اون روز شروع کرد قدم ها رو با من کار کردن دقیقاً از روی کتاب دونه بدونه و این کار 12 ماه طول کشید، 1 سال طول کشید. Okay. Applying the precise suggestions and directions in the big book with each of the steps to my personal life and having a new experience with most of them. گفتش که این قدم ها رو دونه بدونه به صورت خیلی دقیق و کامل، به همون صورتی که کتاب پیشنهاد میکنه، شوخی هم نداشت، دونه دونه اینا رو با من کار کرد و من اینا رو تو زندگی هر روزم اپلای کردم، استفاده کردم و در نتیجه اون زندگی من اصلا یک تجربه جدید بود، اصلا فرق میکرد جوری که این به من میگفت اینطور نباید برو حالا یه معذرت خواهی کن تموم بشه بره، نه، دقیق و با جزئیات و خیلی پرسایز، خیلی دقیق این رو با من کار کرد و این تو زندگی من یه اثر جدیدی داشت. Okay. For the very first time, I understood and had an experience of step 1 in terms of the doctor's opinion, allergy and craving. و وقت این اولین بار بود که من درک درست و دقیقی از قدم اول اونطوری که در نظریه پزشک گفته میشه، من تازه برای اولین بار فهمیدم که این قدم اول چیه و تازه اولین بار بود معنی دقیق و درک درست رو از آلرژی و حساسیت بدن نسبت به الکل فهمیدم. قبلا هم تو سرسرکی انجام داده بود. اوکی. And he took me into step 4, resentment inventory, and I began to experience taking full responsibility for my reaction, which created my resentment, so that I saw that I was 100% responsible for the consequences of my life. میگه اون اومد قدم 4 رو با من خیلی دقیق و درست کار کرد و وقتی که ما داشتیم تراز رنجشمون رو میگرفتیم به من دقیقاً برام باز شد و بهم نشون داده شد که من تو هر رنجشی که داشتم و هر بلایی که سر خودم آورده بودم که در نتیجه از دیگران ناراحت بودم، چقدر من سهم داشتم و چقدر زندگی خودم رو رنج آور برای خودم کرده بودم و من در هر رنجشم کجا وایساده بودم، چجوری اونو به وجود آورده بودم. Okay. Also, he took me into the sex inventory, and I was able to answer the 9 questions, especially question number 9, as I counted, that what should I have done instead? I discovered that I had principles that I had ignored.
میگه که وقتی که تراز سکس، شاید تراز سکس بهش میگن، چون اینجا میگن سکس اینونتوری، نمیدونم، تراز مسائل جنسی یا سکس، هرچی که از تراز اونو داشتیم میگرفتیم، به من اومد دقیق اونو با من کار کرد و اونجا 9 تا سوال بود و اونطوری که من یادم میاد سوال نهم این بود که من چگونه میتوانستم یک رفتار درست و یا یه رفتار چه برخورد دیگه ای در اون مورد میتونستم بکنم. سوال نهم این بود چه رفتار متفاوتی میتونستم در اون زمینه داشته باشم و وقتی که من به این سوال رسیدم فهمیدم که من یک اصول و ارزش هایی تو زندگیم داشتم در مورد همین روابط جنسی اینا که تمام اون اصول و روابط رو فهمیدم که من در اون زمان زیر پا گذاشته بودم. اوکی؟ As a result of crafting a sex ideal, the principles that will guide my future behavior and the application of step 6 and 7, I was able to finally have fidelity in my marriage. You say it again? It was a little difficult for me. Say it again. As a result of? As the result of crafting a sex ideal, the principles upon which I was going to base my future sex conduct, and the combination of steps 6 and 7, I was able to incorporate fidelity into my marriage. So you mean you had affair in your marriage? Many. Okay. میگه وقتی که اومدیم ما این سکس اینونتوری رو، تراز سکس رو گرفتیم، بر طبق اون چیزهایی که ایدئال یعنی یک رفتار جنسی ایدئال و اصولی و درست بود و اون چیزی که اصول اخلاقیات به ما پیشنهاد میکرد، بین اون چیزهایی که یاد گرفتم و بین با توجه به قدم 6 و 7 که ما میریم چک میکنیم میریم چه ضعف و نقایص شخصیتی داریم، بین این دوتا من فهمیدم تمام این سالها من داشتم با خیانت به همسرم زندگی میکردم. یعنی یاد گرفتم که اون کارهایی که من میکردم اسمش خیانت بوده ولی من قبلا توجیه میکردم. اوکی؟ When I came to step 6 and 7, I discovered when I was specific about my character defect and the behavior that I needed to pray for the willingness to change, but I needed to be accountable for the behavior. I'm powerless over the inclination and behavior, but I'm 100% responsible for the behavior. Pray for, it's a lot. Pray for guidance with regard to what to do and the power to do it, but hold myself accountable for my behavior. Okay. میگه وقتی که من داشتم قدم 6 و 7 رو انجام میدم، در قدم 6 و 7 ما پی میبریم که چه نقایص و ضعف‌های شخصیتی و اخلاقی داریم دیگه. وقتی که میگه من داشتم قدم‌های 6 و 7 رو انجام میدادم، فهمیدم که باید دعا بکنم برای تمایل به اینکه اون راهکارا و اون اصولی رو که به من یاد میدن تمایل داشته باشم که اونا رو انجام بدم. یعنی دست از اون ضعف‌ها و نقص‌های اخلاقی بردارم و دعا بکنم برای اینکه خداوند من قدرتی بده که اونا رو بتونم انجام بدم و مسئولیت پذیر باشم برای کارها و رفتارهایی که میخوام انجام بدم. اگر مثلا براتون مثال بزنم این باز بشه، مثلا من آدم دروغگویم یا ایشون به خیانت میکرده، من خیانت میکردم، دعا بکنم خداوند این ضعف رو از من بگیره، این نقص رو از من بگیره، تمایل داشته باشم که اینو از من بگیره، نه که همطوری خوش باشم با اون ضعف زندگی کنم و خداوند من قدرت بده که بتونم این کارو بکنم و مسئولیت پذیر باشم. اگر من خیانت کردم، دروغ گفتم، هر کاری کردم، مسئولیتشو بپذیرم و برم درستش کنم و نکنم. اونجاست که تغییر شروع میشه. اوکی؟ The behavior changed within 48 hours, never to be repeated.
The inclination went away after about 3 years. Inclination, again, I forgot. The desire, the thought of, Oh. the temptation. Oh, you mean you basically learn what to do in 48 hours, but to apply that in your life took 40 years. Not quite. The behavior stopped in 48 hours. The behavior Yeah. itself. Yeah. But the urge Desire. or inclination went away after 3 years. 3 years. Sorry. میگه که خب اون چیزی که به من گفتن و من یاد گرفتم، یعنی اون چیه که درسته، اون در عرض 48 ساعت انجام شد. یعنی بعد از 48 ساعت تمام اون اشکالایی که من داشتم، حالا هرچی بود، خیانت بود، هرچی بود، اونا رو در 48 ساعت یاد گرفتم که دیگه انجام ندم. ولی این که اون قلب من هم عوض بشه و واقعا این موضوع برای من جا بیفته که عملا انجام نمیدادم، ولی تو این که درک درست داشته باشم و تمایل داشته باشم 100% هیچ کدوم از اون ضعف‌ها رو دوباره انجام ندم، حدود 3 سال طول کشید. Okay? The last thing I'd like to talk about is step 11 meditation. Okay. میگه آخرین چیزی که میخوام باهاتون صحبت بکنم، I think our time is almost over. Right. از قدم 11 که دعا و مراقبه است. Okay? The big book suggests upon awakening, we ask God to direct our thinking, and then we begin thinking about our 24 hours ahead, and we consider our plans for the day. That was a Say it lot. again. Say it again. Yeah. It's too long. I'll break it up. The big book suggests that upon awakening, we ask God to direct our thinking. Okay. میگه داره راجع به قدم 11 میگه در کتاب بزرگ به ما پیشنهاد شده وقتی که اول بسم الله که از خواب بیدار میشیم دعا کنیم و فکر کردنمون رو جهت درست بهش بدیم. Okay? Then it says we begin thinking about our 24 hours ahead. We consider our plans for the day. و بعد میگه که ما فکر میکنیم که برای 24 ساعت، تو کتاب بزرگمون هست، برای 24 ساعت آیندهمون چه برنامه‌ای داریم، چه کارهایی میخوایم بکنیم و چیه برنامه‌مون، از قبل راجبش فکر میکنیم. Okay? So he said, ask God to direct our thinking is a prayer. God, please direct my thinking. میگه که اول همونطور که گفت، میگه از خواب که بیدار میشیم دعا میکنیم برای جهت افکارمون، یعنی از خدا میخوایم که به افکار ما برای امروز جهت درست بده، ما درست فکر کنیم راجع به این 24 ساعت آینده. Okay? Then he says, think about your day, think about your plans. And here's what's not in the big book. Listen to your thinking as a response from God to your prayer. میگه بعدش اول از خدا درخواست میکنیم که مثلا به ما خط مشی نشون بده، راه روش نشون بده. درسته؟ بعد میگه این تو کتاب بزرگ نیست، ولی موضوع اینه که باید به افکارمون گوش بدیم و بخوایم صدای خداوند رو بشنویم که خداوند داره چی به ما میگه از طریق‌های مختلف طریقش و میخواد که ما چیکار بکنیم برای این 24 ساعت آینده که پیش رو مونه، چی جوری زندگی رو پیش ببریم. اوکی؟ بر طبق خواست خداوند. اوکی؟ I finally learned how to meditate and have had a consistent meditation daily ever since. میگه از اونجا بود که من بالاخره یاد گرفتم که هر روز مراقبه بکنم و این مراقبه ادامه داره. هر روز زندگی من مراقبه اون بود. بچه‌ها که وقتی ما دعا میکنیم از خداوند چیزی میخوایم، گوش جان و دلمون رو باز میکنیم که بشنویم خداوند میخواد ما چگونه باشیم و چگونه زندگی بکنیم و اون موقع میشنویم. اوکی؟ When I left the monastery, I did not meditate for 25 years because I didn't know what I was doing, how to do it, and why to do it, and now I did. میگه وقتی که من از اون مدرسه
کشیشی کاتولیک اومدم بیرون واسه 25 سال دعا مراقبه نکردم و اینکه اصلا بلد نبودم چجوری دعا مراقبه کنم، معنیشو نمیفهمیدم، دلیلشو نمیدونستم و هیچ چیزی اصلا نمیدونستم، مثلا کانسپت و مفهومشو نمیدونستم، ولی الان دیگه شروع کرده بودم به دعا و مراقبه. اوکی؟ Listen to the thoughts and the feelings and the memories and the sensations as the possible message for guidance for the day and for my life. It changed my life. میگه 3 بار تکرار کرد، گوش کردن به افکار، احساس و خاطره ها و آرزوها در سکوت تا بشنوی اون چیزی که به قرار خداوند از تو میخواد به صورت درست انجام بدی. Okay? There's lots more. My life was a mess. I woke up in 1988, 4 years sober. I was abstinent, a gift of grace, but I woke up as the result of doing this work, and my life has flourished ever since. میگه که با 4 سال بهبودی من زندگیم میگه اون 4 سال بهبودی نیست، معذرت میخوام، میگه که من زندگیم به هم ریخته و پریشان بود. من در اون سالی که اومدم زندگیم تغییر کرد، عوض شد، از حالت به هم ریختگی و از همپاشیدگی و در به داغونی به جایی رسیده که نورانی و باز و خوشبختی و خوشحالی و آرامشه. اوکی؟ The key word, if you heard me from the beginning, is my willingness and my action. و کلید توی خوشبختی و خوشحالی آرامش امروز من، اگر از حرفای من توجه کرده باشی، از اول مرتب گفتم تمایل من و عمل منه. تمایل داشته باشم که کاری بکنم و به اون کار درست عمل بکنم، take action بکنم. And I could not do this on my own. I needed help from a sponsor and then help from a step guide to help me not only understand, but to do the work of the steps out of the big book. و من اینو به شما قول میدم که من به هیچ عنوان نمیتونستم این رو تنهایی و به وسیله خودم انجام بدم. من با کمک برنامه، با کمک راهنمام، با کمک انجام دادن قدم ها به امروز رسیدم و تمایل داشتم که عوض بشم و چیزایی که به من گفتن انجام دادم و زندگیم عوض شد. And finally, the total point of this work is freedom. Freedom from addiction and freedom from unmanageability. و همه پوینت و دستاورد همه این کارها چی بوده؟ آزادی. آزادی از اعتیاد، آزادی از دربند بودن و آزادی از غیر قابل کنترل بودن زندگی که خودمون برای خودمون درست کردیم. انجام دادن این کار درست این آزادی رو برای من به بار آورد. Okay. It's like a dimmer switch that goes on at a very low voltage, and we turn it up a notch at a time, a notch at a time, a notch at a time, and the lights get brighter and the lights get brighter and they continue to get brighter. Thank you so much. What was the first word? It's like a dimmer switch, rheostat. میگه میدونین شبیه چیه؟ این کلیدای برق هست که وقتی که روشنش میکنی دیم لایت داره، دیم لایت نمیدونم به فارسی چی میشه، یک کم روشن میشه. میگه مثلا اون بود که این هی میچرخونی، این کلید برق از این گردا هست که میچرخونی دیم لایت بهت میده، بخوای مثلا یه ذره کم تاریکش کنی، یه ذره روشن، میگه میچرخونش هی نور بیشتری میاد، هی نور بیشتری میاد، هی نور بیشتری میاد و کاملا روشن میشه. So you're done? I'm never done, but I'm finished for now. Thank you so much. بهش گفتم تموم شدی، که من هیچ وقت تموم نمیشم ولی برای الان بسته دیگه. خب رحیم جان جلسه در